در این جلسه آموزش ترسیم رمپ در رویت رو داریم. تا انتها با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم، با کانال یوتیوب الهام آمریکن لایف با شما همراهم. میخوام آموزش بدم که چطوری رمپ رو در رویت ترسیم کنیم. 2 مدل ترسیم رمپ بهتون آموزش میدم در 2 جلسه، پس هر 2 جلسه رو با دقت و کامل ببینید. سابسکرایب یادتون نره، نوتیفیکیشنتون رو اکتیو کنید که هیچ آموزش رو از دست ندید. اوکی، بتونه مطالب بیشتر وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. پروژه جدید باز کردم. در این پروژه بریم وارد الیویشن بشیم. ابتدا یکی از الیویشن ها رو باز کنیم و ارتفاعمون رو ببینیم. یک کمی رو بیاریم این ورتر. اوکی. ارتفاع هر طبقه 360. اوکی، دوباره وارد لول 1 میشم. برای ترسیم رمپ به تبع آرکیتکچر میریم و از سیرکیولیشن روی رمپ کلیک میکنیم. رمپ هم مثل بقیه سیستم فامیلی ها دارای یه سری تنظیماتی در ادیت تایپ، همچنین یه سری تنظیمات در پراپرتیز ما داریم. برای ترسیم رمپ ابتدا دوپلیکیت میگیریم، یه اسم بهش میدید، اوکی میکنیم و تنظیمات رو انجام میدیم. اوکی میکنم. در قسمت پراپرتیز ما یه سری تنظیمات ابتدایی داریم، مثل اینکه رمپ از کجا شروع شه، بیس لول به کجا ختم شه، تاپ لول، و همچنین بیس آفست و تاپ آفست داریم. همچنین عرض رمپ رو در اینجا میتونیم مشخص کنیم. عرض رمپ رو میدم، یه مقدار سفر میارم جلو، یه رمپ ترسیم میکنم. فینیش طبقه نرسیده. ابتدا تنظیمات پراپرتیز رو با هم داشته باشیم. در قسمت پراپرتیز، قسمت اولش رو براتون که گفتم، در قسمت دوم گرافیکس، آب تکست داریم. در این قسمت شما میتونید هر چیزی که میخواین در قسمت آب بنویسید. توجه داشته باشید که این قسمتی که آب نوشته یعنی از اینجا شروع به بالا رفتن میکنه، نه اینکه اینجا قسمت بالایی رمپه. ببینیم تو نورس بیارم این بر پیغامی که داده بود رمپمون به لول 2 نرسیده بود. مشکلی نداره، فقط الان من این رمپ رو ترسیم کردم تا توضیحات لازم رو بدم. دوباره وارد لول 1 میشم. رمپ رو انتخاب میکنم. در قسمت پراپرتیز به جای آب میشه هر چیزی نوشت، هر چیزی که دوست داشته باشید میتونید بنویسید. میتونید به فارسی بنویسید، میتونید کلمه دیگه ای استفاده کنید، هر چیزی که در ذهنتون باشه بنویسید. لول 2 هر چیزی که دوست داشته باشید. و این با این نقطه آبی که اینجا هست تگ ما جابجا میشه و هر جایی که مد نظرتونه میتونید قرار بدید. بعد نقطه آبی رو دقیقاً بگیرید تا بتونید فقط تگ رو جابجا کنید. نکته دیگه که اینجا باید خدمتتون بگم اینه که اینجا یه فلشی وجود داره که اگر روی این فلش بزنیم جهت رمپ تغییر میکنه. همونطور که الان دیدید، الان جهت رمپ از سمت راست به چپه. اگر من بیام روی این فلش کلیک کنم جهت رمپ عوض میشه. اوکی، دوباره برمیگردونم و بریم و وارد ادیت تایپش بشیم. در قسمت ادیت تایپ تنظیمات بیشتری داریم. یه مقدار من اینو بیارم این طرفتر، دوباره ادیت تایپ رو بزنم، پراپرتیزم رو یه مقدار کوچیک میکنم و از قسمت کانستراکشن شروع کنیم. در قسمت کانستراکشن شیپ رو داریم که 2 حالت داره، یکی تیک و یکی سالید. اگر بر روی حالت تیک قرار بدید شما میتونید به رمپتون ضخامت بدید. بریم روی نورس. ببینید الان روی تیکه، اگر بذارم روی 30 سانت به راحتی ضخامت رمپمون بالا میره. وقتی روی حالت سالید بذاریم دیگه تیکنس نمیتونیم بهش بدیم، بلکه از کف رمپ تا بر روی کف لول رو پر میکنه. اپلای کنیم، اوکی کنیم. ببینید به این صورت. ادیت، اینو بذارم روی تیک. خب در قسمت فانکشن 2 حالت داریم، اینتریر و اکستریر، که بیشتر فانکشن حالت ریپورتر داره که داره گزارش میده که این رمپ برای رمپ داخلیه یا خارجیه. و
هیچ تأثیری در تنظیمات ظاهری رمپ نخواهد داشت. تکست سایز تکست تگمون رو تغییر میده. الان روی 2.2 میلیمتره، بذاریم روی 5. اپلای، اوکی، وارد لول بشیم. سایز تکستمون رو بزرگ میکنه و همچنین در قسمت تکست فوند تگمون رو عوض میکنه. اوکی، دوباره انتخاب میکنم، وارد ادیت تایپ میشم. در قسمت متریال اند فینیشز رمپ متریال داریم که میتونیم به رمپمون متریال بدیم. مثلا میخوایم رمپمون کانکریت باشه. اوکی. و رسیدیم به اصلی ترین و مهمترین تنظیمات رمپ که در قسمت دیمنشن قرار داره. یکی مکسیموم اینکلاین لنگثه، یکی رمپ مکس اسلوپه. دوستان نکته‌ای که میخوام در اینجا بهتون بگم اینه که شما میتونید در قسمت هایی که احتیاج به محاسبات داره در خود رویت فرمول نویسی کنید. کافی ابتدا علامت مساوی رو بزنید و محاسباتی که میخواین در ماشین حساب انجام بدید به صورت مستقیم در داخل رویت انجام بدید. حالا ماکسیموم اینکلاین لنگث چیه؟ در واقع طول رمپ رو باید چجوری محاسبه کنیم؟ میشه ارتفاع رمپ به سانتیمتر تقسیم بر عدد درصد رمپ. حالا این درصد رمپ چیه؟ همونطوری که میدونید اگر بخواید رمپ ماشین رو ترسیم کنید حد اکثر شیب رمپ ماشین رو 15% و اگر برای عابر پیاده و معلولین یعنی برای استفاده از ویلچر حد اکثر شیب رمپ 8%. خب ارتفاعمون رو دیدیم 3.60 بر اساس سانتیمتر میشه 360 سانتیمتر. اگر این رمپ ماشین رو باشه تقسیم رو میزنیم از روی کیبورد و عدد 15 رو تایپ میکنیم. گفتم عدد درصد رمپ و در اینجا کافیه اینتر رو بزنید. به صورت اتومات خود رویت محاسبه میکنه. و دومین مورد رمپ مکس اسلوپه که خود رویت به همون فرمولا داده. 1 تقسیم بر x. x چیه؟ x همون درصد طول رمپه. کافیه دوباره مساوی رو بذاریم. با استفاده از کیبورد تایپ میکنیم 1 رو و بعد علامت تقسیم و حالا x که درصد طول رمپه اینجا 15% یا 15 می نویسیم و اینتر رو میزنیم و به همین سادگی شما درصد اسلوپ رمپ رو محاسبه کردید. خب اینجا دیگه موردی نداریم. اپلای میکنیم و اوکی میکنیم. حالا من این رو پاک میکنم. دوپلیکیت گرفتم، رمپمو ترسیم میکنم. خب از لول 1 شروع شده به لول 2 رسیده و همینطور که محاسبه کردیم با هم دیگه 24 متر طول رمپه. خب اصولا ما اگر بخوایم برای پارکینگ ترسیم کنیم رمپ هم مثل پله دارای ران، باندری و رایزر. برای صفحه کلیک میکنم. اگر به خاطر داشته باشین در ترسیم پله هر بار که یه رایزر ترسیم میشد یه دونه از تعداد پله ها کم میشد. اینجا بر اساس هر رایزری که ترسیم میشه یعنی هر کلیکی که بر روی صفحه میشه یه رایزر تولید میکنیم که بر اساس هر کلیک به ما نشون میده که چند متر طول رمپ رو طی کردیم. تعداد رایزرها در ترسیم رمپ مثل پله نیست که زیاد باشه. در انتهای کلیک کردن یا اینکه در قبل از لندینگ ما یه دونه رایزر داریم. رایزر اول که همین ابتدا بود که کلیک کردیم
و وقتی بر روی صفحه کلیک میکنیم رایزر دوم میاد و به ما میگه که 6.5 متر طی کردین، 17.5 متر مونده. به صورت اتومات لندینگ ترسیم میشه بدون اینکه تأثیری در طول رمپ داشته باشه. یعنی طول رمپ بدون محاسبه لندینگ ما داریم، فقط رمپ رو داریم. اوکی، دوباره اینجا من کلیک میکنم. میبینید که لندینگ بعدیمون درست شد. الان 19.5 متر طی شده، 4.5 متر دیگه باقی مونده و برای ادامهش دوباره روی صفحه کلیک میکنم و امتداد میدم. خب در انتها بهمون گزارش داده که 24 متر طی کردیم. فینیش رو که بزنیم وارد الیویشن بشیم میبینیم که رمپمون از لول 1 شروع شده و به راحتی به لول 2 رسیده. وقتی روی رمپ کلیک کنین ادیت اسکچ دارین و با کمک اسکچ تغییر بدید و حالتی که دوست دارید ترسیم کنین. مثلا اینجا رو میخواین آرک باشه. همچنین اینجا اینا رو پاک کنیم. اینجا و اینجا و لندینگ آخر. خطهای اضافه رو پاک میکنیم که ایرور نگیریم. نکته دیگه‌ای که اینجا میخوام بهش اشاره کنم در مورد اجزای تشکیل دهنده رمپه. دقیقا مثل پله، همونطور که در ابتدا عرض کردم رایزر داره. میبینید اینا رایزراشن. این خط آبی نشان دهنده مسیر رمپه و خطهای سبز نشان دهنده بندریه که دقیقاً میبینید که مثل پله 2 سربازه. این خیلی مهمه و به کمک رایزر بسته شده. و فینیش میزنم، وارد ویو میشم، میذارم روی ریالستیک. اینم از رمپمون. که شما به راحتی میتونید نرده هاش رو پاک کنید. شما به هر شیوه و مدلی که بخواین رمپتون رو میتونید ترسیم کنید. ببینید الان اگر من بزنم روی رمپ، برم رو ادیت تایپش و بذارم روی دوپلیکیت بگیرم که رمپ قبلی هم تغییر نکنه، بذارم روی سالید اپلای کنم، اوکی کنم. به اعداد دیمنشن دست نزدیم به خاطر اینکه ارتفاعمون تغییری نکرده. دوباره شروع میکنم از اینجا، ترسیم میکنم رمپمو 8 متر میگم بره. دوباره میگم که از اینجا دوباره 8 متر بره و از اینجا دوباره 8 متر بره و فینیش رو میزنم. بریم نورس، میذاریم روی ریالستیک. میبینید به راحتی رسید به لول 2. وقتی وارد 3D بشیم رمپمون رو میبینیم که شما به هر طریقی که بخواین در هر مسیری میتونید با این روش رمپ رو ترسیم کنید.
خب دوستان، اینم از آموزش این جلسه. به راحتی ما رمپ رو ترسیم کردیم. 2 تا تنظیم بسیار مهم داره رمپ که اگر اینها رو به درستی تنظیم نکنید ارور خواهید گرفت. پس حتما فرمول طول رمپ، حد اکثر شیب رمپ رو در ذهنتون نگه دارین. دومین موردی که یاد گرفتیم این که اگر در روید احتیاج به محاسبات خاصی داشته باشیم، در خود روید به راحتی میتونیم انجام بدیم، کافیه که فرمول نویسی کنیم. ساده ترین روش فرمول نویسی اینه که ابتدا علامت مساوی رو بذاریم و عملیات مورد نظر رو انجام بدیم و اینتر کنیم تا خود روید محاسبه کنه. دوستان اگه این ویدیو براتون مفید بود لایک کنین، برای دوستان مهندستون شیر کنین. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.